درود به همه دوستان عزیزم، وقت بخیر. کارگاه شمعسازی من خوش اومدین. آموزشی که امروز برای شما در نظر گرفتم آموزش شمع دستساز گل پیونی یا 100 تومانی هست. کانال منو سابسکرایب کنید و تا انتهای این ویدیو با من همراه باشید. برای درست کردن گل پیونی نیاز به یه سری وسایل داریم که پارافین گل، اینم که پارافین موم عسل و اینم که به صورت شمش هست، اینم پارافین گل هستش. از این سری رنگ ها که رنگ به اختیار خودتونه. برای درست کردن قسمت وسط گل نیاز به رنگ سبز دارم، سنبه، یه سری از قالب های گلا هستش که اینجا معرفی حضورتون هست، قالب های فلزی و اینم که برای خطوط انداختن روی همون پارافینی که آب میکنیم برای گل برکاش. برای قسمت وسط گل که حالت پرچم داره که میخوایم گل برکا رو دورش بچینیم نیاز به مقدار کرم دست داریم. پارافین گلو یعنی همون گرانول گلو من میریزم داخل ظرف شیشه‌ای، به طریق بنماری میذارم که ذوب بشه. برای درست کردن گل دستساز این پارافینایی که اینجا معلوم گذاشتم که یکی گرانول گل بود، یکی موم عسل بود، یکی هم به صورت شمش بود، یکی از اینا رو برای درست کردن گل میزنیم که آب بشه. من الان گرانول گل رو ریختم داخل ظرف شیشه‌ای و گذاشتم به طریق بنماری آب بشه. قبل از اینکه پارافین ذوب شده رو بریزم رو صفحه سیلیکونی، اول با دستمال کاغذی و پارافین مای کمی تمیزش میکنم سطح کارمو. اون وقت پارافینی که مقدار آب شده رو برمیدارم، چون میخوام اول پرچمش رو درست کنم. یه مقدارش رو میریزم داخل لیوان کاغذی و رنگ سبز بهش اضافه میکنم. رنگ سبز رو داخل پارافین آب شده هم میزنم تا کاملا حل بشه. اون وقت خیلی آهسته رو سطح کارم میریزم. روی یه نقطه شروع میکنم به ریختن، پراکنده نمیریزم، به این صورت باشه. وقتی که این پارافین رنگ سبز زده بودم ریختم روی صفحه، حالا ببینین وقتی که خشک میشه از سطح صفحه جدا میشه و اینو جداش میکنم. خوب نگاه کنین و اینو کرم میزنم و اینو داخل دستم خوب ورزش میدم تا به شکل یه توپ کوچیک در بیاد. ببینید همینجور تو دست خودم نگه میدارم. اینو تو دستمون نگه میداریم، میبینیم خب اندازش خیلی بزرگه. همینو دو قسمتش میکنیم و یه قسمتی رو توی دستمون گردش میکنیم. ببینیم به همین اندازه. قسمت وسط گلمون رو نیاز داریم که یه چنین پرچمی داشته باشه. حالا این سیخ چوبی رو ببینید قسمت وسطش فرو میکنیم و همینطور نگه میداریم. این قسمت نگه دارنده گلبرگ هامونه که بعد این سیخ چوبی رو برمیدارم به جاش فتیله میذارم. ما بقیه پارافینی که آب شده بود من ریختم داخل لیوان کاغذی و یه مقداری از این رنگ قرمز رو تیکش کردم و میریزم داخل این لیوان. البته میتونین این گل رو دو رنگ درست کنین، یعنی قسمت وسط گل یه مقدار کم رنگ تر و قسمت های بیرونیش پر رنگ تر باشه. خب حالا یه مقدار از این پارافین ذوب شده رنگی رو میریزم رو صفحه. منتظر میمونم یکم خودشو بگیره بعد از قالب استفاده کنم. برای داخل گلمون که از گلبرگ‌های کوچیک باید استفاده بشه، ابتدا این قالب کوچیک رو میزنم به این پارافینی که اینجا گذاشتم، قالب میزنم. از سطح کارم جدا میکنم.
با دستم و سنبه‌ای که دارم میتونم از اینم استفاده کنم. ببینین میذارم قسمت وسطش و اینو میذارم روش، یه فشاری میدم آهسته. خوب نگاه کنین شیارش همه افتاده روی سطح پارافین ذوب شده. بعد با سنبه این کف دستم نگه میدارم و از سنبه استفاده میکنم. ببینین گود میفته. خوب نگاه کنین. و حالا باید اینجا که میذاریم اینو باید دور این گلبرگم، یعنی این قسمت پرچمم باید این گلبرگ ها رو بذارم. برای اینکه بخوام این گلبرگ ها دور تا دور این پرچممون بمونه، نگاه کنید انتهاشو ببینید. توسط یه فندک باید حرارت داده بشه. خوب نگاه کنید. اینو به این فیکسش میکنیم. دوستان دو ردیف این قالب کوچیکیشو من استفاده کردم و برای قسمت وسط گل. حالا دیگه باید از قالب متوسط استفاده کنم که میشه این. باز به همون ترتیب اول با دستتون یکم بازش بکنین، چون گرانول گل خیلی حالت کشسانی داره. ببینین قشنگ باز میشه. وقتی که باز شد بذارین داخل این قالب وینر پلاستیکی، بعد اینو بذارین روش، یه فشاری بدین، شیار گلبرگ ها میفته روی اون پارافین، روی گلبرگ افتاد. بعد میتونین از سنبه استفاده کنین برای گود کردن. نگاه کنین. برای اینکه بخواین این قسمت بمونه میتونین از پارافین آب شده استفاده کنین. از این قالب و این قالب استفاده کردم. حالا اینو میخوام بزنم. اینو زدم به این پارافینم، یعنی وقتی پهنش کردم یه مقدار خودش گرفت، قالبش رو زدم. حالا دو ردیفم از این قالب استفاده میکنم. دور تا دور این گلمونو وقتی که این مقدار بازش کردم میذارم روی این، فشاری بهش میدم مثل همونا. میتونین از سنبه استفاده کنین برای گود کردن و بعد برای چسبوندن این ما بین این گلبرگ ها میذاریم. برای اینکه بخواد روی این گل فیکس بشه از پارافین گرم شده استفاده میکنیم. انتهاشو میذاریم داخل این
و ما بین این دوتا میذاریم و زیرش هم به این صورت چون گرمه و کاملا داغ هستش روی این میمونه. 2 ردیفم از این استفاده میکنم، از همین قالب استفاده میکنم چون این گل پیونی کاملا گل بزرگیه. از این قالب 2 ردیف استفاده کردم و این گل رو 2 ردیفش رو زدم بهش، دور تا دورش چسبوندم. ببینیم برای این گل این قالب رو کوچیکتر و متوسط یکم بزرگتر و در نهایت از این قالب استفاده میکنیم. این گل رو 2 رنگ درست کنین، صورتی کم رنگ از این 2 قالب استفاده کنین، صورتی رو خیلی کم بریزین و بعد از این 2 قالب یک مقدار صورتیشو پررنگ‌تر کنین، یعنی قسمت وسطش میشه صورتی کم رنگ، قسمت بیرونی میشه صورتی پررنگ. البته مقدار مشکی من به این قرمز اضافه کردم که گلبرگ‌های بیرونی مقدار پررنگ‌تر در بیاد. الان دیگه میشه این یکی قالب من، این قالب میزنم، منتظر میمونم یکم خودشو ببنده بعد جداش میکنم. ببینین اینو یه مقدار با دستم چون حالت کشتانی داره میکشم، بعد میذارم روی این، میذارم روش شیاراش بیفته. خب قسمت انتهای کارمون که از این قالب دارم استفاده میکنم قسمت بالای گلبرگ یه حالت ببینین دالبور داره که بعد اینو میذارم تو کف دستم، یا از سنبه خیلی بزرگ باید استفاده کنیم یا با همین انگشت شستمون میتونیم اینو گود بدیم. ببینیم به این شکل باید گود داشته باشه. میندازم انتهای گلبرگ رو میذارم داخل پارافین گرم و از یه قسمت شروع میکنم به گذاشتن. فقط حواستون باشه که این قسمت فضایی که گفته بودم گود داره نگاه کنین، این قسمتی که گفته بودم به شکل گود با انگشتتون یا با سنبه گود بندازین این گودش خراب نشه. و قسمت بالای گلبرگم به این صورت به سمت داخلش یه ذره حالت فرو رفتگی ایجاد میکنیم. خب ردیف اول از این کاتر استفاده کردم و دور تا دور این گلبرگ ها من گذاشتم. حالا یه ردیف دیگه هم میخوام بذارم. من این آخرین گلبرگ رو این قسمت میذارم، ولی اگه بچه دوست داشته باشه میتونین پشترش درست کنین. روال کار به همین صورته، دور تا دورش میذاریم. خب نگاه کنیم ببینین ببینین این قسمت میذارم و انتهاشو به اینجا به فشار میدم. فقط نکته ای که الان اینجا میخوام بگم، البته من میخوام دور تا دور اینو پرترش کنم یه مقدار بزرگتر در بیاد. بعد این سیخ چوبی رو بردارین، فتیله ای رو که آماده کردین و بذارین داخل این. ببینین نگاه کنین خوب این قسمت میذارین و بعد اضافه فتیله رو میتونین قیچی کنین و بردارین. دوستان عزیزم به انتهای ویدیو آموزشی امروز رسیدیم. امیدوارم لذت برده باشین. لایک و سابسکرایب یادتون نره. سوالی هم اگه داشتین کامنت بذارین. تا یه ویدیو آموزشی دیگه، خدا نگهدار.